زندان قصر تهران هنوز هم محیطش سرد و سنگینه، جایی که برای اولین بار در تاریخ ایران یک زن جلوی چشم همه زندانی ها اعدام شد. امروز قرار تلخترین و عجیبترین پرونده جنایی تاریخ ایران رو بشنوید. پرونده اولین زن اعدامی ایران. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. ایران شریفی نیا اولین مجرم زن ایران بود که به جرم قتل کارش به چوبه دار کشید و همین موضوع باعث شد اواخر دهه 40 فروش روزنامه توی ایران بالا بره. توی اون دوره خبری از اینترنت نبود و مردم حواشی روز رو از طریق روزنامه ها دنبال میکردن و خبر این پرونده به قدری مردم رو جذب کرده بود که هر روز روزنامه میخریدن و از جزئیات بیشتر این پرونده مطلع شن. بریم به 6 مهر ماه سال 1349. خبرنگاری به اسم محمد بلوری که مسئول بخش حوادث روزنامه کیهان بود، برای سرتیتر اخبار حوادث دنبال یه چیز جالب و جنجالی میگشت که بین مطالب پیشنهادی تیم حوادث یهو چشمش میخوره به یک آگهی خیلی کوتاه و چند خطی مفقودی. این آگهی مفقودی مربوط میشد به 2 دختر بچه 6 و 10 ساله به اسم فاطمه و زهره. توی اون آگهی مفقودی نوشته شده بود که فاطمه و زهره بختیاری توی مسیر برگشت از مدرسه به خونه مفقود شدن. اونم حوالی محله سیروس و سرچشمه و زیر اون آگهی یک شماره تماس از خانواده بچه ها نوشته شده بود. در واقع این خبر میتونست یک خبر عادی باشه برای مردم، اما محمد بلوری به همکارهاش میگه که این خبر رو سرتیتر روزنامه چاپ کنن، چون از نظرش یه چیزایی توی این ماجرا مشکوک بوده و یه رازی پشت گم شدن بچه ها وجود داشته، چون این مسیر رو هر روز میرفتن و میومدن و میتونه یک خبر خوب و جذاب برای صفحه حوادث روزنامه کیهان باشه. اما این خبر اونقدر خاص نبود. توضیحات و جزئیات خاصی نداشتن که برای این تیتر بنویسن. برای همین به 2 از خبرنگارهای روزنامه مسئولیت میده تا برن قبل از چاپ شدن این خبر با خانواده و اطرافیان این 2 بچه مصاحبه کنن و ته این داستان رو در بیارن. بعد از برگشتنشون به دفتر روزنامه، یکیشون میگه حاجی خانوم، مادر این 2 بچه، حال روحی خوبی نداشته و اصلا توی حال خودش نبوده. خبرنگار دوم هم میگه ظاهرا این خانواده دشمنی ندارن و به قدری سرشون تو کار خودشونه که امکان نداره کسی بچه ها رو دزدیده باشه که بخواد ازشون زهر چشم بگیره یا بخواد ازشون اخاذی کنه. اونا یه خانواده فقیر معمولی بودن. پدر خانواده یک بنا و آجرچین ساده بود و مادر خانواده جدا از این که توی خونه خانه‌داری میکرد، بیرون از خونه هم کار میکرد. خونه مردم رو تمیز میکرد و به قول همسایه ها این خانواده آزارشون به کسی نمیرسید. حاجی خانم گفته بود دخترهاش به شدت عاقلن و اصلا امکان نداره که مسیر خونه رو گم کنن یا توی مسیر برگشت از مدرسه بازی گوشی کنن و گم بشن. مدیر مدرسهشون هم گفته بود هر روز این 2 بچه این مسیر رو به تنهایی میرفتن و میومدن و اون روز هم اتفاق عجیبی نیفتاده بود و رفتارشون کاملا طبیعی بود. این اطلاعات هم خیلی خاص نبود. آقای بلوری این خبر رو میبره تیتر اول روزنامه کیهان و به عنوان تیتر خبر مینویسه 2 خواهر دانش آموز در راه برگشت از مدرسه ناپدید شدند. اما خب همون جوریش مردم صفحه حوادث رو زیاد نمیخوندن. خبرهای دیگه اون زمان به قدری پر سر و صدا تر بود که این خبر بینشون گم شد و کسی توجهی بهش نکرد. فردای اون روز آقای بلوری توی دفترش داشت اخباری که باید روز بعد چاپ میکرد رو چک میکرد و میخوند. اما چشمش به خبری میفته و شوکه میشه. توی اون خبر نوشته شده بود که جسد یک دختر بچه 6 ساله سمت کرج توی آب پیدا شده. آقای بلوری از اونجایی که تازه خبر گم شدن بچه رو پخش کرده بود، بعد از شنیدن این خبر
فوری ذهنش میره سمت فاطمه 6 ساله. باز هم یکی از خبرنگارها رو میفرسته پیش خانواده زهره و فاطمه تا این بار یکم دوستانه تر از دفعه قبل بهشون نزدیک بشه و قصد داشتن حاجی خانوم رو بردارن و ببرن پزشک قانونی کرج تا ببینن حدس آقای بلوری درست بوده یا نه. چون اگر میخواستن صبر کنن تا پزشکی قانونی خودش جواب بده خیلی زمان میبرد و ما الان توی سال 49 هستیم. بعد از اینکه به پزشکی قانونی رسیدن، حاجی خانوم جسد رو شناسایی کرد و بعد از دیدن اون جسد از حال رفت. متاسفانه جسدی که پیدا شده بود توی رودخونه های کرج متعلق به فاطمه 6 ساله بود. بعد از مشخص شدن هویت جسد، اون خبرنگار و حاجی خانوم راه میافتن به سمت تهران تا به شهربانی خبر فوت فاطمه رو بدن. حاجی خانوم که توی شوک دیدن جسد بچهش بود، در تمام طول مسیر به سر و صورت خودش میزد، گریه میکرد، جیغ میکشید و فریاد میزد. ولابلای حرفهاش زنی رو سرزنش میکرد و نفرین میکرد به نام ایران. وقتی ازش میپرسن ایران کیه؟ جواب میده ایران هووی منه، رمضون بختیاری شوهرم ایران رو صیغه کرده. حاجی خانوم میگفت که ایران آدم نرمالی نبوده و قبلا ایران رفته خونشون و یکی از فرشهاشون رو دزدیده و کلی دعوا راه انداخته و وسایل خونه رو شکسته. برای همین اونا مجبور شدن به خاطر آرامش خودشون و بچه هاشون خونه رو از دست ایران عوض کنن. اتفاقا چند روز قبل از این ماجرا اومده بوده پشت در خونهشون و دعوا رو انداخته بوده و کلی داد زده بوده که حالا که منو اذیت کردین، منم داغ بچه هاتون رو به دلتون میذارم. پلیس الان مظنون اصلی خودش رو پیدا کرده و پزشکی قانونی یک گزارش برای پلیس میفرسته و توی این گزارش قید شده که این بچه به خاطر خفگی توی آب از دنیا نرفته، بلکه توی دهنش الیاف پارچه پیدا شده. این یعنی قبل از اینکه توی آب بیفته یه نفر اون رو با یک پارچه خفه کرده. اون پارچه رو جلوی دهن بچه گرفته یا توی حلقش کرده و بعد هم اون رو توی رودخونه انداخته. خبرنگارها خیلی بیشتر از پلیس پیگیر این پرونده بودن و اونا احتمال میدادن که ایران سمت کرج ساکن شده و الان قراره با زهره به سمت شمال کشور بره. طبق خاطره هایی که خود آقای بلوری توی کتابی به اسم خاطرات 6 دهه که از خاطره های دوره کاریش توی روزنامه کیهان بوده نوشته، چند روز بعد از این ماجرا که داشتن سعی می‌کردن با این سرنخ‌ها جای ایران رو پیدا کنن، یه آقای جوونی به نام بهمن نامی با دفترش تماس میگیره. اون مرد ادعا میکنه که ایران رو از طریق شوهر اولش ماشالله خان میشناسه و یکی از فامیل های دور ماشالله خانه. آقای بلوری هم تا میبینه که بهمن ممکنه اطلاعات جدیدی داشته باشه، ازش میخواد که آدرسش رو بده تا برن باهاش مصاحبه کنن. بهمن اولش میترسه و آدرس خونش رو نمیده، اما بهش اطمینان میدن که قرار نیست پای پلیس بیاد وسط و بعد از اینکه به آقای بلوری اطمینان میکنه آدرس خونش رو که اطراف کرج بوده به آقای بلوری میده. بهمن میگه 13 مهر ماه نزدیک ساعت 7 شب بود که ایران اومد دم در خونمون و ازم خواست برای اون شب بهش جا بدم تا بتونه با این 2 بچه که امانت پیشش هست شب رو اینجا بگذرونه و روز بعد بچه ها رو به شمال کشور ببره و تحویل خانوادهشون بده. از اونجایی که بهمن از فامیل های دور ایران بوده و اصلا خبر نداشته که ایران خیلی وقت از ماشالله خان جدا شده، درخواستش رو قبول میکنه و اصلا به این فکر نمیکنه که خود ایران بچه داره، الان باید پیش بچه هاش باشه. چرا پیش این 2 بچه مونده؟ اصلا اینا بچه های کیان؟ طبقه بالای خونه خودش رو جور میکنه تا ایران و اون 2 بچه شب رو اونجا بگذرونن و حرفهای بهمن این رو تایید میکنه که ایران این 2 بچه رو دزدیده. میگفت وقتی ایران اومد 2 دختر بچه همراهش بود که یکیشون کوچیکتر بود، حدوداً 6 ساله، که فقط بیوقفه گریه میکرد و اصلاً ساکت نمیشد. اون یکی هم کمی بزرگتر بود. بهمن کلید طبقه بالا رو به ایران میده، اما نصف شب صدای گریه این دختر بچه
باز هم به گوش بهمن میرسیده که ناگهان صدای ایران رو میشنوه که این دختر بچه رو تهدید میکنه که اگر ساکت نشی، خفه نشی، خودم خفت میکنم، ولت میکنم توی کوچه و میرم. اما اون دختر بچه مدام گریه میکرده و به ایران التماس میکرده که بذاره بره پیش مادر و پدرش و در نهایت صدای گریه های این دختر بچه یهو قطع میشه. بهمن نگران میشه و میره طبقه بالا تا به ایران و بچه ها سر بزنه و ازشون بپرسه چیزی لازم دارن یا نه. وقتی ایران در رو باز میکنه به بهمن میگه که این دختر بچه تب داشته، بهش تازه دارو دادم و الان خوابیده. بهمن اون شب شک نمیکنه و فردا صبح زمانی که هوا گرگومیش بوده ایران به همراه 2 بچه ها از خونه خارج میشه، از بهمن تشکر میکنه و میره. ایران چادر سرش بوده و اون دختر بچه رو بغل گرفته بوده و ادامه چادر خودش رو روی صورت و سر اون بچه کشیده بوده و صورت بچه اصلا مشخص نبوده و بهانه آورده که بچه خوابه. 1 هفته از این جریان میگذره و پلیس و شهربانی برای پیدا کردن ایران هیچ تلاشی نمی کردن و دوباره روزنامه ها این جریان رو زنده میکنن. آقای بلوری دوباره یک خبر در رابطه با این پرونده چاپ میکنه و بزرگ تیتر میزنه که جان این دختر در خطره و عکس زهره رو زیر اون تیتر چاپ میکنه. گفته شده همه روزنامه ها و پلیس و شهربانی در تکاپو بودن که ایران رو پیدا کنن، اما واقعیت این بود که انگار ایران محو شده بود. تا اینکه چند روز بعد یک خانومی با دفتر روزنامه کیهان تماس میگیره و میگه قصد داره با آقای بلوری صحبت کنه. این خانم اون روز ادعا میکنه که با ایران قرار داره، ساعت 5 عصر قرار ایران بیاد به دیدنم. آقای بلوری با شنیدن این حرفها تعجب نمیکنه و حس میکنه این یک تماس سرکاریه و از اون خانم میپرسه شما با ایران چه نسبتی دارید؟ اون خانم میگه ایران خدمتکار ما بود و الان 1 ماهه که ازش خبری ندارم، بدون اینکه حقوق ماه آخرش رو بگیره خونه رو ول کرد و رفت. اما الان با من تماس گرفته که امروز ساعت 5 عصر میاد خونه ما تا آخرین حقوقش رو دریافت کنه. آقای بلوری حسابی خوشحال میشه و فوراً از اون خانم آدرس خونش رو میخواد تا به پلیس اطلاع بده، برن و ایران رو این سری دستگیر کنن و جون زهره رو نجات بدن. اما اون خانم میگه چون خانواده سرشناسی هستیم دوست ندارم پای پلیس به خونم باز شه و صرفاً زنگ زده بود تا اطلاع بده که پلیس و شهربانی خیلی راحت‌تر بتونن ایران رو پیدا کنن و مطلع شن که ایران الان توی تهرانه. آقای بلوری توی همون کتابش ادعا کرده که اون خونه داوود رشیدی بوده که نمیدونیم چقدر درسته. اما آقای بلوری هر کاری کرد اون خانم آدرس رو نمیداد تا اینکه آقای بلوری گفت من تضمین میکنم پلیسا بیان کمین کنن و منتظر باشن. وقتی ایران از خونه شما بیرون اومد و از خونه شما دور شد اونجا توی یک کوچه گیرش بندازن که مشکلی هم واسه شما و اعتبارتون پیش نیاد. بالاخره اون خانم آدرس خونه رو که توی منطقه نیاوران بود به آقای بلوری داد و اونم بدون معطلی با کلانتری نیاوران تماس گرفت و ماجرا رو تعریف کرد. اما آقای بلوری یک مشکل بزرگ داشت. هرچی با جدیت برای مأموری که پشت خط بود موضوع رو تعریف میکرد و توضیح میداد که ایران کیه، اون فرد کاملا ریلکس، بدون استرس، بدون اینکه هیجان زده شه و به این فکر بیفته که باید فوراً بریم ایران رو دستگیر کنیم گوش میکرده و میگفته خیالتون راحت دستگیرش میکنیم و در واقع فقط داشتن آقای بلوری رو از سر خودشون باز میکردن. اما برای محکم کاری به کلانتری تجریش که خیلی به منطقه نیاوران نزدیک بوده زنگ میزنه و بهشون کلی سفارش میکنه که جریان اینه و ایران رو
دستگیر کنید. اما اونا خیلی سرسری تاییدش میکنن و میگن که دستگیرش میکنیم، نگران نباشید. روز موعود میرسه. آقای بلوری عکاس از دفتر روزنامه به اسم حسین پرتویی مأمور میکنه تا بره نزدیکی خونه اون خانم کمین کنه و وقتی ایران داره وارد خونه اون خانم میشه و وقتی پلیس میرسه و دستگیرش میکنه، از همه این صحنه ها عکس بگیره تا بتونن مستند جمع کنن. ساعت 8 شب میشه و حسین پرتویی برمیگرده دفتر روزنامه. آقای بلوری دل تو دلش نبوده. ازش میپرسه چی شد؟ عکس گرفتی؟ حسین میگه قبل از ساعت 5 پشت یک درخت پنهان شدم، اما توی کوچه هیچ پلیسی نبود که کمین کرده باشه تا وقتی ایران میرسه اون رو دستگیر کنن. ایران ساعت 5 رسید، وارد اون خونه شد و بعد از 20 تا 30 دقیقه خارج شد و همچنان هیچ پلیسی توی کوچه نبود تا دستگیرش کنه. حسین به خیال اینکه پلیس ها کمین کردن و اون پلیس ها رو نمیبینه، برای اینکه کار پلیس ها رو سخت‌تر نکنه هیچ عکسی نمیگیره. از اول لحظه‌ای که ایران میرسه وارد خونه میشه و خارج میشه، اما یهو به خودش میاد، میبینه واقعا پلیسی در کار نیست و اون هیچ عکسی هم نگرفته. ایران از خونه خارج شده بود و خیلی راحت داشت از خونه دور و دورتر میشد و حسین پرتویی تصمیم میگیره بره وسط کوچه وایسه و بلند اسم ایران رو صدا بزنه. همون لحظه ایران بر میگرده و حسین پرتویی موفق میشه یک عکس فوق‌العاده حرفه‌ای از ایران توی اون لحظه بگیره. اما ایران بعد از شنیدن اینکه یه نفر صداش زده فرار میکنه و میره سوار یک تاکسی میشه که کمی جلوتر منتظرش ایستاده بوده. فردای اون روز به خاطر عصبانیتش از پلیس عکس ایران رو توی روزنامه چاپ میکنه و بزرگ تیتر میزنه سهلنگاری پلیس. زمانی که این روزنامه چاپ شد به قدری مردم عصبی شدن که هجوم بردن به اون دوتا کلانتری و یه عده هم مدام با کلانتری ها تماس میگرفتن که شما دارین اونجا چه غلطی میکنین، چطور گذاشتین یه همچین آدمی از دستتون دره، و مردم مامورها رو بازخواست میکردن و بهشون میگفتن اگر اتفاقی برای این بچه یعنی زهره بیفته مقصر اصلیش کلانتری و شهربانیه. مردم به قدری این قضیه رو پیگیری کردن که تمام اون مامورین و حتی رؤساشون توی اون دوتا کلانتری از کار بیکار شدن و پلیس از اونجا به بعد مجبور شد به خاطر پیگیری های مردم و فشار روانی که بهشون وارد میکردن این پرونده رو به خوبی و درستی پیگیری کنن. و جالبه که پلیس میره سراغ آقای بلوری و ازش میخوان که توی پیدا کردن ایران و مشورت دادن در رابطه با این پرونده بهشون کمک کنه، چون به شدت پیگیر این پرونده بوده. آقای بلوری فرضیه خودش رو میگه که ایران احتمالاً پولش تموم شده، حاضر شده این ریسک رو قبول کنه و برگرده به شهر و بره خونه اون خانوم و به نظر میاد الان پول داره و خارج از تهرانه. از طریق عکسی که حسین پرتویی گرفته بود پلاک تاکسی که ایران سوارش شده بود رو متوجه میشن و چکش میکنن و میفهمن بله این ماشین توی خط گیلان مازندران کار میکنه و مطمئن شدن الان ایران توی شمال کشوره. اما از کجا باید میفهمیدن که ایران دقیقاً کجای شماله؟ 53 روز از این قضیه هم گذشت. یه شب وقتی ساعت 9 شب آقای بلوری توی دفتر کارش مشغول کار کردن بود، تلفن دفترش زنگ میخوره. پشت خط صدای مردی رو میشنوه که توی صداش هیجان و ترس به وضوح شنیده میشد. این مرد ادعا میکنه که ایران رو حوالی خیابون مولوی دیده با همون استایل و همون چادری که عکسش توی روزنامه چاپ شده، اونم در حالی که وارد کوچه‌ای میشه به اسم لاریجانی یا لاریجانی ها. البته کوچه و خیابون هایی با اسم لاریجانی توی تهران زیاد داریم و مشخص نیست که این اسم قبل از انقلاب روی این کوچه گذاشته شده یا بعد از انقلاب. در واقع ایران وقتی وارد اون کوچه میشه داشته میرفته توی یک خونه قدیمی. این خونه متعلق به مادر شوهر خواهرزاده ایران بوده و خواهرزاده ایران از مادر شوهر خودش تقاضا میکنه تا یک شب به ایران اسکان بده و اجازه بده ایران اون شب رو اونجا بخوابه. اما متاسفانه نه
خواهرزاده ایران نه مادر شوهر خواهرزادش خبر نداشتن که ایران چقدر زن خطرناکیه و اصلا نباید بهش جا بدن و فوراً باید با پلیس تماس بگیرن و جاش رو گزارش بدن. اون مرد میگه وقتی ایران رو دیدم بهش شک کردم که این ایرانه یا من اشتباه میکنم و سعی کردم تعقیبش کنم و دنبالش رفتم. یه جا متوجه حضور من شد اما خودم رو پنهان کردم و الان هم از تلفن عمومی که سر اون کوچه است باهاتون تماس گرفتم. آدرس رو به آقای بلوری میده و آقای بلوری هم پلیس رو در جریان میذاره و قرار بود اون مرد اونجا بمونه تا پلیس به محل برسه. اما وقتی آقای بلوری راجع به زهره از اون مرد میپرسه که آیا بچه همراهش بود؟ حال بچه خوب بود؟ اون مرد جواب میده ایران تنها بود و بچه‌ای هم کنارش ندیدم. بعد از تماس آقای بلوری با پلیس، این بار پلیس با عجله و جدیت یه اکیپ کامل میفرستن اونجا و خونه رو محاصره میکنن و منتظر میمونن تا ایران خودش با پای خودش از خونه بیاد بیرون و گیر بیفته تا بتونن به راحتی دستگیرش کنن. 1 ساعتی میگذره تا بالاخره ایران پاشو از خونه میذاره بیرون. به محض خارج شدنش از خونه بالاخره دستگیرش میکنن. پلیس تا دستبند به دستش میزنه از ایران راجب زهره میپرسه. میگن پس بچه کجاست؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ اینجا مال کیه؟ اما ایران یک کلمه هم صحبت نمیکنه و سکوت میکنه. در تمام طول این مدت از خونه تا کلانتری مولوی یک کلمه هم حرف نزد. فقط یه جا وقتی توی ماشین نشسته بود یهویی لب باز کرد و یه شعر خوند. غرض نقشی است که از من بازماند که هستی را نمی بینم بقایی. فرق من و پروانه همین بود که او بال و پرش سوخت و من جگرم سوخت. بعد از رسیدن به کلانتری چند ساعتی میگذره که ایران بالاخره تصمیم میگیره لب باز کنه و حرف بزنه. اولین چیزی که به پلیس میگه اینه که برای من مهمه که مردم سرزمینم در مورد من چی فکر میکنن و قضاوت اشتباه نکنن، چون من خودم قربانی بودم. حالا منظورش از قربانی بودم دقیقاً چیه؟ وقتی 13 سالش بوده و یک دختر جوون و زیبا بوده به زور اون رو به عقد ماشاءالله خان در میارن. بعد از ازدواج صاحب 7 بچه میشن و درآمد ماشاءالله خان کفاف زندگیشون و این 7 بچه رو نمیداده. حالا این رمزون بختیاری کی بود؟ دوست صمیمی ماشاءالله خان بود که مدام تو زندگی اینا در رفت آمد بود و توی همین رفت آمدها جذب لوندی و زیبایی ایران میشه. شاید به خودتون بگین ایران اصلا زیبا نبوده یا لوند نبوده و بعد از 7 بچه چجوری آدم میتونه زیبا و لوند باشه؟ اما معیارهای زیبایی اون موقع کاملا متفاوت بوده. در واقع رمزون از ماشاءالله خانم فقیرتر بوده و زنش حاجیه خانوم باید میرفت خونه مردم رو تمیز میکرد تا اینا بتونن شکم خودشون رو سیر کنن. اما به ایران میگه وضعیت مالی خوبی داره و تلاش میکنه با همین موضوع ایرانو گول بزنه. مدام زیر گوش ایران میخوند که این مرد یعنی ماشاءالله خان به درد تو نمیخوره، مرد زندگی نیست، خرج تو نمیکنه. عوضش من عاشقتم، زندگی بهتری میتونم برات دست و پا کنم. از ماشاءالله خان جدا شو، منم از حاجیه خانوم جدا میشم، با هم ازدواج میکنیم. ایران اولش به رمزون اعتماد نمیکنه و میگه که خب باشه جدا شیم، اما اول تو از زنت جدا شو. اما رمزون که کارش رو بلد بوده به ایران میگه که تو چون کارت راحت تره طلاق بگیر، بیا با هم موقتی ازدواج کنیم، صیغه کنیم، رابطه داشته باشیم. منم قول میدم هر چه زودتر از حاجی خانوم جدا شم. اینقدر این موضوع رو توی گوشش خوند که ایران بالاخره راضی میشه و میره از ماشاءالله خان طلاق میگیره، بچه هاش رو ول میکنه و میره صیغه رمزون میشه. یه چند ماهی میگذره و هر چی صبر میکنه میبینه انگار نه انگار رمزون اصلا قصد طلاق گرفتن از حاجیه رو نداره. الان دیگه خونه زندگی قبلش رو نداره و مجبوره توی یک اتاق کوچیک
با کمترین امکانات زندگی کنه و از طرفی ماشالله خان هم بهش اجازه نمیده که بچه هاش رو ببینه. عملاً ایران بیچاره شده بود چون ماشالله خان اجازه دیدار بچه ها رو نمیداد، رمضون بهش خرجی نمیداد. از اون طرف هم حاجی خانم قضیه رو فهمیده بود و یه دعوای بزرگ راه انداخته بود. ولی رمضون بعد از اون دعوا هم ایران رو گردن نمیگیره و به حاجی خانم میگه ایران یکی از اقوام دوستامه. وقتی رفته بودم مسافرت خونه این زن بیچاره موندم، وقتی دیدم اوضاع زندگیش انقدر وحشتناکه تصمیم گرفتم یه کار خیر کنم، این بنده خدا رو بگیرم زیر بال و پر خودم که یه جورایی زندگیش بگذره. حاجی خانومم فکر میکنه واقعا رمضون به خاطر ثوابش این کار خیر رو انجام داده و قصد دیگه‌ای پشت این کار نبوده. تا وقتی که رمضون به ایران خرجی نمیده، ایران قاطی میکنه، پا میشه میاد در خونه حاجی خانوم با داد و فریاد همه چیز رو برای حاجی خانوم تعریف میکنه. طبق گفته های خود ایران، رمضون اون رو فقط کتک میزده و بهش رسیدگی نمیکرده، نه توجهی نه پولی، و تنها کار خوبی که رمضون از دید خودش برای ایران انجام میداده این بوده که گاهی وقتا فاطمه و زهره بچه های خودش رو با ایران میبرده بیرون، پارک، گردش، تا ایران دلتنگ بچه هاش نشه و این دوتا بچه رو نوازش کنه تا دلتنگیش برطرف شه. از اونجایی که چندین بار این بچه ها با ایران بیرون رفته بودن، ایران رو به خوبی میشناختن و باهاش احساس غریبی نمی کردن و همین باعث شده بود ایران به سرش بزنه و از طریق این دوتا بچه از رمضون و حاجی خانوم انتقام بگیره. برای اینکه به رمضون بفهمونه چقدر دوری بچه هاش اذیتش میکنه، تصمیم میگیره یه مدت کوتاه این دوتا بچه رو بدزده، با خودش ببره یه جای دور تا اونا هم درد دوری بچه رو لمس کنن، بلکه رمضون بهش پول بده یا باهاش مهربون تر شه. به خاطر همین اون روز میره در مدرسه بچه ها و به دوتا بچه های رمضون میگه مادر پدرتون رفتن مسافرت و شما رو قراره پیش من بذارن تا برگردن. و بعد حرفش رو عوض میکنه، میگه رفتن مسافرت، منم قرار شما رو ببرم پیششون. وقتی داشتن از تهران به کرج میرفتن، ایران متوجه میشه که فاطمه تب کرده و مجبور میشه بره داروخانه و براش دارو بخره و همین تب کردن فاطمه علت اصلی گریه های بیش از حدش هم بود. ایران ادعا کرده بعد از اینکه به خونه بهمن رسیدن این بچه هنوز تبش پایین نیامده بوده و مدام گریه میکرده و به قدری گریه میکنه و تب داشته که به خاطر گریه بیش از حد و دمای بالای بدنش از دنیا رفته. بعد با خودش فکر میکنه که جسد رو اگر بندازه توی آب، جریان آب جسد رو بالا میاره و یه نفر جسد رو پیدا میکنه. برای همین جسد فاطمه رو میندازه توی رودخونه. اما بهتون گفتم که پزشکی قانونی علت مرگ و چیز دیگه‌ای تشخیص داده بود. الان دیگه تمام دغدغه ایران این شده بود که خودشو گم و گور کنه تا رمضون پیداش نکنه. پلیس نمیتونست تشخیص بده که ایران داره راست میگه یا نه، چون خیلی باهوش بود و حرفهاش با هم همخونی نداشت و مدام توی جاهای مختلف حرفهاش رو عوض میکرد. بعد از این جریان پلیس ازش میپرسه با زهره چی کار کردی؟ اما ایران جواب میده توی بندر انزلی زهره خودش رو انداخت توی چاه و مرد. وقتی ازش میخوان آدرس اون چاه و منطقه‌ای که چاه توش قرار داره رو بهشون بده تا برن و جسد رو پیدا کنن، دوباره حرفاش رو عوض میکنه و میگه این فقط یه اتفاق بود. ایران میگفت بعد از مرگ فاطمه زهره رو برداشته و رفته سمت بندر انزلی و خب چون یه جایی میخواستن که بمونن، ایران برای گرفتن جا مجبور بوده با مردهای مختلف رابطه برقرار کنه و بخوابه که بهش جا بدن. توی بندر انزلی با مردی به اسم محمد آشنا میشه. سر این که بهش یک شب جا بده
با این مرد میخوابه و اون مرد هم بهش اسکان میده. اما روز بعد محمد با چند تا مرد دیگه میاد سراغش و میگه برات کلی مشتری آوردم. ایران ادعا کرده از دست محمد و دوستاش فرار کرده و رفته سمت یک پلاژ که متعلق به یک مرد معروف بوده. اونجا هم با این مرد دوست میشه و در ازای رابطه بهش یک اتاق میده تا شب رو بگذرونه. اما بعدش محمد و دوستاش جای ایران رو پیدا میکنن و میان و میریزن سرش، باهاش گلاویز میشن، دعوا میکنن و صاحب پلاژ هم به اونها اضافه میشه و میشه گفت اونها 6 تا مرد بودن که در حال دعوا کردن با یک زن بودن که یه بچه هم کنارشه. توی همین درگیری ها بوده که زهره میترسه و عقب میره، میفته توی چاهی که اون نزدیکی بوده و این مردها در حین دعوا متوجه میشن که یه بچه افتاد تو چاه، اما به جای اینکه برن نجاتش بدن همچنان به دعوا و گلاویز شدنشون با ایران ادامه میدن. بعد یهو به خودشون میان که ای بابا یه بچه افتاده توی چاه، بریم نجاتش بدیم. اما دیگه خیلی دیر بوده و قلب این بچه از حرکت ایستاده بود. در نهایت اون 6 تا مرد با ایران میشینن هم فکری میکنن که با جسد این بچه چیکار کنیم. اگر بندازیمش توی دریا، آب دوباره اونو میاره سمت ساحل و به راحتی لو میریم. برای همین تصمیم میگیرن جسد زهره رو یکم بالاتر از اون چاه نزدیکی پلاژ دفن کنن. پلیس بعد از شنیدن ادعاهای ایران میره سراغ اون 6 تا مردی که ایران ازشون صحبت کرده بود و اونها رو هم دستگیر میکنه. ایران رو هم میبرن بندرانزلی تا جای جسد زهره رو بهشون نشون بده. توی فاصله 200 متری از پلاژ یک جا رو به پلیس نشون میده و بعد از کندن اونجا جسد تجزیه شده زهره رو پیدا میکنن که حتی لباسهاش هم پوسیده بوده. جسد زهره به پزشکی قانونی منتقل میشه و توی گزارش پزشکی قانونی این قید شده بوده که این بچه موقعی که توی چاه میفته به سرش ضربه وارد میشه و بعد تلاش میکنه با 2 تا دستش مانع افتادن خودش توی چاه بشه و همونجا 2 تا دستش هم میشکنه. بعد از اینکه توی چاه میفته خفه میشه و فوت میکنه. ایران بعد از اعترافاتش متهم به 2 فقره قتل میشه. اون مردایی هم که ایران ادعا کرده بود توی قتل زهره باهاش همدست بودن، یه سری هاشون بیگناه شناخته شدن و آزاد شدن. دادگاه ایران شریفی بالاخره توی تیر سال 51 توی چند جلسه برگزار شد. به لطف رسانه ها، به خصوص روزنامه ها و به ویژه روزنامه کیهان، دیگه این پرونده علنی شده بود و اونایی که این جریان رو میدونستن و دنبال میکردن با خانواده بچه ها، به خصوص حاجی خانوم، همدردی میکردن و میخواستن که هرچه زودتر ایران به سزای کارش برسه. دیر ماه 51 جلسه آخر دادگاه ایران بود و ایران هر کاری که میتونست میکرد و توی موقعیت‌های مختلف چندین و چند بار حرفهاش رو عوض کرد، شاید بتونه تبرئه شه. اما هیچکس حرفهای ایران رو دیگه باور نمی‌کرد، چون مدام تلاش داشت خودش رو به جای مقصر پرونده جای قربانی جا بزنه و میگفت مقصر اصلی رمضونه، چون زندگیم رو از هم پاچید، من رو گول زد و مانع این شد که من بچه هام رو ببینم. همچنین میگه اصلا قرار نبود که من فاطمه و زهره رو بکشم و اینا همشون کاملا یک اتفاق بود. ایران ادعا کرده که زهره و فاطمه رو مثل بچه های خودش دوست داشته و توی دفاعیاتش گفته علت همه این اتفاقها فقر و تجاوزهایی بوده که بهش شده و ازدواج اجباری که داشته و ادعا میکرد همه اینها باعث شده ایران سلامت روانیش رو از دست بده و این یعنی حتی اگر قتلی هم بوده، چون ایران از لحاظ روانی سالم نبوده پس اصلا صلاحیت محاکمه رو نداره. اما چون ایران عملاً به قتل بچه ها اعتراف کرده بود توی بازجویی‌هاش و تمام مدارک هم گویای این بود که ایران قاتله و ناراحتی روانی نداره، پس قاتله و طبق قانون باید اعدام شه. اما وقتی حکمش میره دیوان عالی برای اجرای حکمش، بین مسئولین پرونده و هیئت منصفه اختلاف میفته، چون توی اون دوره توی قانون قید نشده بود که اگر قاتل زن باشه حکمش چیه
و باید چی کار کرد. تا اینکه بالاخره هیئت منصفه به این نتیجه رسیدن که قانون قانونه، هر کسی میخوای باش، چه زن چه مرد، وقتی مرتکب جرمی شدی باید اعدام شی. بعد از صدور حکم ایران، برادر ناتنیش و پسر بزرگش مدام میرفتن در خونه حاجی خانوم تا بتونن رضایت بگیرن و چندین بار بهشون پیشنهاد دادن که دیه بگیرید و رضایت بدید، اما این خانواده به هیچ عنوان حاضر نبودن 1 ریال هم از سمت خانواده ایران قبول کنن، چون حاجی خانوم فقط همین 2 دختر رو داشت و گفته از فکر اینکه بچه‌هام توی اون لحظه چی کشیدن خوابم نمیبره و آرامش ندارم و تا روزی که ایران اعدام نشه من آروم نمیشم. حالا اینجا بعد از صدور حکم مردم 2 دسته شده بودن. یه دسته بر این باور بودن که ایران زندگی سختی داشته و حقش اعدام نیست و نهایتاً باید حبس ابد بگیره، چون اونا هم معتقد بودن ایران خودش قربانیه. دسته دوم که اکثرشون مادرها بودن بر این باور بودن که ایران باید اعدام شه و حقشه، چون یه مادر رو عزادار کرده، پس الان باید سزای عملش رو ببینه. تا زمانی که حکم ایران اجرا بشه منتقلش میکنن به سلول انفرادی تا چیزی راجع به حکمش ندونه. یعنی اینجا ایران فقط میدونست که قرار اعدام بشه و هیچ چیز دیگه‌ای راجع به حکمش یا نحوه اجرای حکمش نمیدونست. دقیقاً 2 سال بعد از اون روزی که ایران بچه‌ها رو دزدیده بود، قرار بود حکم اعدام خودش توی زندان قصر اجرا بشه. حوالی ساعت 12 شب بود که در سلول ایران باز میشه و ایران با شنیدن این صدا میترسه و سری چادرش رو سر میکنه. مأمور میره سراغ ایران و اون رو از سلول خارج میکنه. وقتی ایران ازش میپرسه کجا داریم میریم، مأمور بهش جواب میده که خانواده شاکی اومدن، احتمالاً رضایت دادن، دارم میبرم دفتر رئیس زندان. وقتی وارد دفتر رئیس زندان میشن، ایران اونجا چند تا مرد رو میبینه که یکیشون روپوش سفید پوشیده بوده، یه پرستار اونجا بوده و یه روحانی و متوجه میشه که کار از کار گذشته و قرار حکمش رو اجرا کنن. اونا بهش میگن هر کاری از دستمون برمی اومد برات کردیم، اما بالاخره هر کسی به یه شکلی میمیره. اولش ایران یکم حالش بد شد، اما یکم که به خودش میاد درخواست میده که مثل مردها تیربارونش کنن تا زودتر این زجر تموم شه. اما آقایی که گویا مسئول اجرای حکم بوده بهش اطمینان میده که دار زدن خیلی بهتر و سریعتره. ایران قبول میکنه و به روحانی که اونجا بوده اعلام میکنه قبلا توبه کرده و از قبل توی انفرادی اشهدش رو خونده و دیگه کاملا آماده است که بره پیش خدا. و همچنین میگه میخواد وصیت کنه. ایران توی وصیتش میگه مقداری طلا و یه یخچال فریزر داره که میخواد اون رو به زنان زندانی بده و دوست داره طلاهاش بین اونها پخش شه. همونجا رئیس زندان بهش میگه خب بچه ها چی؟ همه چیزو که بخشیدی به زندانیا. ایران تازه به خودش میاد میگه آهان راست میگین، خب بدین به بچه هام. اما آخرین وصیتش این بوده که جسدش رو خواهرش تحویل بگیره و ببره قم پیش مادرشون دفن کنه. بعد از اینکه وصیت‌نامه رو نوشت بهش خبر میدن که قرار از آن صبح اعدام شی. فقط جیغ میزد و کف زمین نشسته بود و میگفت زهره و فاطمه رو نکشتم، اونا اتفاقی مردن. مدام اصرار میکرد که عقلش سر جاش نبوده و التماس میکرد که اعدامش نکنن و ببخشنش. از اونجایی که ایران یک زن بود اعدامش در ملأ عام انجام نشد و خیلی ها اون شب پشت درهای زندان منتظر شنیدن خبر مرگش بودن. اما خانم هایی که توی اون زندان زندانی بودن و پنجره اتاقشون به حیات اصلی دید داشت این صحنه رو کامل دیدن. ایران با 2 مأمور خانم وارد حیات اصلی میشه در حالی که هیچ کدوم از افرادی که توی این پرونده دست داشتن یا نقش داشتن توی اون محیط حضور نداشتن. نه بچه های ایران نه حاجی خانم و رمزون برای دیدن حکم اعدام نیومده بودن و فقط منتظر شنیدن خبرش بودن. ایران شریفی تا به چوبه دار برسه چندین بار از حال میره و زمین میخوره، اما مامورها سر پاش میکنن. پزشک میاد معاینش میکنه تا اگر سالمه حکمش اجرا شه.
همونطور که مأمور داشت حکم رو میخوند، تناب دار رو دور گردنش میندازن که ایران کلافه میشه و بلند فریاد میزنه بس دیگه، کارو تموم کنید. وقتی ازش میپرسن آخرین صحبتت چیه، به عنوان آخرین صحبتهاش میگه مراقب باشید بعد از اجرای حکمم روسریم از سرم نیفته. و بعد از پایان این جملات زندگیش هم تموم میشه و به مدت نیم ساعت جسد ایران بالای چوبه دار آویزون بود. بعد از نیم ساعت جسد رو پایین آوردن، مرگش رو تایید کردن و جسدش رو منتقل کردن به پزشکی قانونی. اما طبق وصیت‌نامه خودش خواهرش حاضر نشد جسدش رو تحویل بگیره و برادر ناتنیش جسد ایران رو تحویل گرفت و توی قم کنار مادرش دفنش کرد. حاجی خانم که بعد از این همه فشار روانی دیگه عقل و هوش درست و حسابی براش نمونده بود، بعد از اینکه خبر مرگ ایران رو بهش میدن به قدری خوشحال میشه که لباس قرمز میپوشه، دفش رو ور میداره و میره توی کوچه جلوی همه همسایه ها شروع میکنه به رقصیدن و دف زدن. و همینجا داستان زندگی اولین زن اعدامی ایران به پایان میرسه. هر وقت حرف از نامادری یا زن پدر میشد، مادر بزرگم این داستان رو برام تعریف میکرد و میگفت سالها قبل یک نامادری از خدا بی خبر بود که 2 بچه های شوهرش رو توی چاه انداخت و کشت. و همیشه برام سوال بود که چرا؟ چطوری؟ اما متاسفانه هیچ جزئیاتی از اون پرونده یادش نبود. بعد از سالها به کنجکاوی خودم پاسخ دادم و رفتم سراغ ایران شریفی تا از جزئیات این پرونده باخبر شم و توی این مسیر با آدم‌های جالبی مواجه شدم که معتقد بودن همه زن پدرها یا نامادری‌ها آدم‌های بدی نیستن. خود من به شخص تا امروز فقط آوازه 2 نامادری خوب رو شنیده بودم و بعد از آشنایی با این آدم‌ها فهمیدم هستن، اما تعدادشون خیلی کمه. چون متاسفانه خیلی از خانم‌ها وقتی وارد زندگی مردی میشن که از زندگی قبلیش بچه داره، تلاششون رو میکنن که اون بچه یا بچه ها رو از چشم اون مرد بندازن و یه جایگاه استوار برای خودشون یا بچه هاشون درست کنن. مثل کلثوم اکبری، ساکن ساری. نظر شما چیه؟ یک دنیا ممنونم از شما عزیزانی که خارج از ایران هستید و با سوپر تانکس من و کانال رو حمایت مالی میکنید و شما عزیزانی که توی ایران هستید هم از این لحظه میتونید برای من قهوه بخرید. من رو به صرف قهوه دعوت کنید، اون هم از طریق لینکی که توی دیسکریپشن هست. کافیه کلیک کنید و به اندازه‌ای که دوست دارید قهوه‌ای که دوست دارید رو برای من سفارش بدید و من و کانال رو حمایت کنید. یه تشکر ویژه هم از پریسا و صبحان باید بکنم، چون اولین کسایی هستن که من رو به صرف قهوه دعوت کردن و از کانال حمایت مالی کردن. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و همچنین بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.